سلام. با هم یک نوار قلب مهم در بیماران با علائم حاد کرونری رو بررسی می‌کنیم که شناخت و توجه به اون بسیار اهمیت داره. بیمارانی که با این الگوی نوار قلب در اورژانس بستری میشوند غالباً با تشخیص نان ST elevation MI تحت درمان قرار میگیرند. اما شاید با کمی توجه و در نظر گرفتن الگوی نوار قلب بتوان شرایط پرخطر این بیماران را بهتر تشخیص و الگوی رسیدگی به آنها را اولویت داد. به این معنا که میتوان به صورت اورژانسی کتلب را فعال کرد و نحوه برخورد با این بیماران مانند بیماران با آنفارکت ترانسمورال یا همان ST elevation MI در نظر گرفته شود. بیمار مورد بحث آقای 67 ساله با سابقه بیماری عروق کرونر، دیابت و مصرف سیگار می باشد. نوار قلبی را که ملاحظه می کنید از بیمار اخذ شده است. من چند لحظه سکوت می کنم تا ارزیابی اولیه از این نوار قلب را انجام دهید. ریتم بیمار سینوسی با ریت حدود 100 بیت پر مینت است. همان گونه که ملاحظه می کنید QRS بیمار نرو اما تغییرات STT در لیدهای مختلف مشاهده می شود. به صورت ST elevation حدود یک باکس در لید 3 و تغییرات ST depression حدود 1 تا 1.5 باکس در لید 1 و AVL. همچنین شاهد ST elevation با امواج T ایسکمیک در لیدهای پرکوردیال می باشید. به صورت ST elevation در لید V1 حدود 1 میلیمتر و حدود حد اکثر نیم میلیمتر در لید V2. همچنین ST depression حدود 1 تا 1.5 میلیمتر در لیدهای V4 تا V6 مشاهده می شود. از دیگر نکات مهم عدم ST elevation در لید AVR و بیشتر بودن تغییرات ST elevation در لید V1 نسبت به لید V2 می باشد. این نوار قلب معیارهای کلاسیک ST elevation MI را نشان نمی دهد و به طور معمول بیمار با تشخیص نان ST elevation MI بستری می شود. اما باید به یاد داشت که تغییرات نواری در زمینه اوکلوزیو مایوکاردیال اینفارکشن روی داده و بیماران باید با اولویت و به صورت اورژانسی تحت آنژیوگرافی و ریواسکولاریزاسیون قرار گیرند. اما این نوار دارای چه خصوصیات اختصاصی است؟ مهمترین ویژگی این نوار قلب ST elevation در لید 3 به همراه لید V1 می باشد. همان گونه که از قبل به یاد دارید وجود تغییرات در این دو لید غالباً در آمبولی ریه دیده می شود. اما در بیماران با علائم اکیوت کرونری سیندروم نشانه از درگیری RCA در کنار تنگی سایر عروق قلبی می باشد. همان گونه که به یاد دارید انسداد RCA در قسمت‌های مختلف آن می‌تواند سبب ST elevation در لیدهای تحتانی 2، 3 و AVF شود که در صورت انسداد شریان تغذیه کننده بطن راست با ST elevation در V1 همراهی نشان می‌دهد و چنانچه شاخه پوستریور کرونر راست انسداد یافته باشد وکتور مربوط به تغییرات ST elevation به سمت بطن چپ یعنی خلف توراکس حرکت کرده و با ST depression در لیدهای V1 تا V3 خود را نشان می‌دهد. اما
وجود ضایعات انسدادی شدید در LED می تواند سبب تغییراتی در وکتور حرکتی انسداد RCA شود. وجود ایسکمی ساب اندوکاردیال گسترده سبب می شود تا ST دپرشن در لیدهای پریکوردیال V4 تا V6 نمود بیشتری داشته باشد. همچنین نه تنها از ST دپرشن در لیدهای V1 تا V3 خبری نیست، بلکه وکتور آنفارکتوس بطن راست با ST الیویشن در لید V1 خود را نشان می‌دهد. هرچند از ایسکمی ترانسمورال با ST الیویشن واضح در لیدهای پریکوردیال V2 به بعد خبری نیست. با هم فیلم آنژیوگرافی این بیمار را ببینیم. همانگونه که ملاحظه می‌کنید بیماری منتشر عروق کرونر با تنگی قابل توجه در مید پارت LED دیده می شود. به پر شدن رتروگرید RCA توجه کنید. درجات متفاوتی از تنگی در سایر عروق اصلی نیز قابل مشاهده است. تزریق RCA انسداد آن را از قسمت میانی نشان می‌دهد. اگرچه تشخیص کالپریت لیژن در این آنژیوگرافی کمی مشکل به نظر می‌رسد، اما با توجه به تغییرات نوار قلب می‌توان کالپریت لیژن اولیه و اساسی در این آنژیوگرافی را RCA در نظر گرفت. در حقیقت تنگی شدید LED باعث کاهش ST الیویشن در لیدهای تحتانی شده و الگوی کلاسیک RCA اوکلوژن را پنهان می کند. این نمای خاص از انسداد کامل RCA در کنار تنگی شدید سایر عروق قلبی توسط پزشک اهل ترکیه به نام دکتر اسلانگر تعریف و معرفی گردید و به نام ایشان نیز نامگذاری شد. بنابراین الگوی اسلانگر بیشتر شبیه یک اوکلوزیو MI است تا نان ST الیویشن MI و با حجم آنفارکت بزرگتر و مرگ و میر بالاتر مرتبط است. در بیمارانی که الگوی اسلانگر دارند باید سطح نگرانی بالا باشد. این بیماران احتمال بیشتری برای انسداد کامل و بیماری مولتیویسل دارند. بنابراین فکر ارزیابی سریع برای ریواسکولیزاسیون، PCI یا CABG باید در صدر قرار گیرد، حتی اگر معیارهای کلاسیک ST الیویشن MI کامل نباشد. bedside اکوکاردیوگرافی برای بررسی حرکت دیواره یا همان regional wall motion abnormality بسیار کمک کننده است و در تصمیم گیری سریع ارزش دارد. از شما دعوت می کنم قبل از به پایان رسیدن این ویدیو یک بار دیگر به نکات مهم درباره اسلانگر ECG پترن توجه بفرمایید. اگر تجربه‌ای در این رابطه دارید از شما می‌خواهم که با من در قسمت کامنت ها به اشتراک بگذارید. مشتاق شنیدن نظرات شما هستم. خوشحالم که با من تا پایان این ویدیو همراه بودید. به امید دیدار دوباره. شاد و سلامت باشید.